تو این دور و زمانه کی اینقدر خجالتیه؟ به نظر میرسه از مامانم اشتباه سر زده. صورت خوشگل رو دیده و عروس رو واسم انتخاب کرده. عروسی رو هم برگزار کرده، ولی نمیدونسته که عروس لال تشریف داره. من لال نیستم. خوب شد به همین بهونه صداتو شنیدم. تو صورت من که نگاهم نمی کنی. چطوری میخوای بفهمی که شوهرت چقدر جذابه؟ میدونی امروز این لباسی که پوشیدم و کی طراحی کرده؟ بزرگترین طراح این شهر. و تو سالن زیبایی که من رفتم، اونم مشهورترین سالن زیبایی اینجاست. هر وقت از کنارش رد می شدم همیشه به این فکر می کردم که منم یه روزی میام اینجا و موهامو کوتاه می کنم. اینا رو واسه این بهت میگم که من تو زندگیم خیلی تلاش کردم و الانم تو زندگیم همه چی دارم. من هرچی که دارم و با تلاش و زحمت فراوون به دست آوردم. من میخوام تو این زندگی تو نقطه قوت من باشی، نه نقطه ضعف من. میخوام همراه من باشی حتی تو سختی ها و دیگه هیچی نتونه ما رو از هم جدا کنه. آرمان پسرم، ببینم تو روز اول عروس تو از آشپزخونه رفتن من نکردی؟ مامان من نفهمیدم کی بیدار شده، من خواب بودم. مواظبش باش. من نمیخوام از روز اول درگیر کارای خونه باشه. چند روزی باید مثل نوعروسا ناز کنه، مگه نه؟ آره حتما باید ناز کنه، ولی من فکر میکردم که کمک دست شما باشه. اینطور نیست؟ مامان من دیشب به ماهره گفتم که چقدر همه دخترها میخواستن با هم ازدواج کنن. آره، همه دخترها آرمانو میخواستن، ولی آرمان هر کسی رو انتخاب نمیکنه. دمت گرم مامان. شنیدی چی گفت؟ ها؟ آرمان فقط گیر آدمای خیلی خوششانس میاد. مهم اینه که اون خوششانس هم باید قدرش رو حسابی بدونه. من خیلی شکرگزار خودم که با تو ازدواج کردم. میدونی ماهره، مردم همیشه بهم میگفتن من تو زندگیم هیچی نمیشم. هر کس هر جایی منو میدید همین تلاشو کرد که بهم بفهمونه من لیاقت هیچی رو ندارم. همه فکر میکردن بعد فوت بابا من یه پسر آواره و ولگرد میشم. من هر چی به دست آوردم از تلاشای خودم بوده، واسه بستن در دهن مردم. آره درست میگه. پسر من واقعا خیلی زحمت کشیده. الانم خیلی خوشحاله، مگه نه؟ آره 100%. من که خیلی خوشحالم و بیشترم خوشحال میشم وقتی موفق تر از این بشم. انشالله. یادم رفته بود، من دیرم شده، باید دیگه برم. چرا پسرم؟ امروز هم سر کار میخوای بری؟ نه من سر کار نمیرم. به یکی از دوستام قول داده بودم با هم کار داره، میرم دیدن اون. زود برمیگردم. باشه پسرم، به سلامت. خداحافظ. خداحافظ. خب دخترم، تو صبونت رو کامل بخور عزیزم. بعدش راحت میشینیم و با هم حرف میزنیم. یکم از این چایی تازه برای منم بریز دخترم. این پدر شوهرمه؟ آره دخترم، این شوهرم بود. این آخرین عکسیه که باهاش گرفتم. اینم پسرم آرمانه. اون همش 8 سالش بود که باباش فوت کرد. سنش خیلی کم بود و نمیدونست وقتی کسی میمیره دیگه نمیتونه برگرده این دنیا. هر روز جلوی در میشست و منتظر باباش بود. ازم میپرسید مامان بابا کی برمیگرده؟ کی هدیه‌مو با خودش میاره؟ و من باهاش حرف میزدم، براش بهونه میآوردم، همش بهش دروغ میگفتم و قانعش میکردم. شجاعت راست گفتن رو نداشتم. از یه روزی به بعد دیگه دروغامو باور نکرد
و مطمئن شد که دیگه باباش هیچ وقت بر نمیگرده. و پسرم با اون سن کمش همش با مشکلات، با جامعه جنگید. اون فکر میکرد که اگه شکست بخوره میمیره. تنها عیبش همینه، شکست رو تحمل نمیکنه. با وجود به دست آوردن همه چی بازم عقده‌ای و خودشیفته شده. هیچ کس رو مهمتر از خودش نمیدونه. انگار بقیه آدما براش مهم نیستن. اینقدر اذیت شده که حالا هر خوشحالی و خوشبختی رو با پول اندازه گیری میکنه. من از حرفاش میترسم، وحشت میکنم. ولی به جز این دیگه هیچ بدی نداره. منو خیلی دوست داره. مطمئنم تو هم خیلی دوست خواهد داشت و مواظبت خواهد بود. فقط باید حواست بهش باشه دخترم. خیلی زود عصبانی میشه و مغلوب غرورش میشه. تو اونو تغییر میدی؟ بهش بفهمون که آدمایی که دور و اطرافش هستن همشون انسانن و توی یه دنیا زندگی میکنیم. همه چی رو نمیشه با پول خرید. عشق و محبت و انسانیت خریدنی نیست. مادر جون چرا این حرفا رو میزنی؟ البته خوب شد که همه چی رو به هم گفتیم. شما نگران نباشین، من حواسم بهش هست. اون آدمی که انقدر تلاش میکنه و از بچگی این همه سختی میکشه، یه کمی خودشیفته بودن حقشه، مگه نه؟ شما نگران نباشین، همه چی خوب میشه. من به انتخابم افتخار میکنم. انگاری تصمیم درستی گرفتم. الو؟ بله. چی؟ ببینم شما چی دارین میگین؟ اون حالش خوبه؟ مادر جون چی شده؟ خدای من، آقای دکتر پسرم چطوره؟ خیلی تصادف بدی داشتن. خدا رو شکر کنین که الان زنده است. آقای دکتر پسرم حالش خوب میشه؟ فعلا که نمیتونیم چیزی بگیم، ولی خدا رو شکر مغزش آسیب جدی ندیده. فقط یه ضربه جزئی دیده، اما پاهاش باهاش؟ ببینین من نمیتونم دلداری الکی بهتون بدم. استخون پاهاش کلن شکسته و شاید هیچ وقت تو آخر عمرش خوب نشه. پسرم عزیزم. 1 ماه بعد. اون سبزی فروش هست که همیشه سر کوچه وای میسه، قیمت ها رو خیلی بالا برده. منم بهش گفتم بذار شوهرم خوب شه، اون به حسابت میرسه. اگه جلوی این آدم ها رو نگیریم هر روز بدتر میشه. اون که دزد درجه 1، اگه در توانش باشه شاید کیف پولمونم بقاپه. هارمان غذا رو بخور ببین چطور خوشت میاد. امروز ماهره غذا پخته. مامان چی کار داری میکنی؟ پسرم بهش گفتم غذای مورد علاقته، واسه همینم برات درست کرده عزیزم. مامان من حرف غذا رو نمیزنم. از یه طرف دارین به این میدین که از ما نیافتادم و از طرف دیگه هر کارم رو انجام میدین. یعنی من نمیتونم واسه خودم غذا بکشم؟ نه اینطوری نیست، من خودم دوست دارم کارتون رو انجام بدم. ولی من دوست ندارم. شما همش دارین کاری منو انجام میدین، اونم تو شرایطی که من باید بدونم میتونم کارای خودم رو انجام بدم یا نه. هارمان پسرم هدف ما هرگز این نبود، اصلا اینطوری برداشت نکن. اگه اینجوریه پس چرا پرستار رو صدا زده بودین که بیاد خونه؟ اگه من چیزیم نیست پس چرا اینقدر مراقبت‌های ویژه دارین؟ اینجوری نیست پسرم، تو 1 ماهه که تو بستر بیماری بودی.
خب ما هم فکر کردیم شاید اینطوری یکم روحیت عوض بشه عزیز دلم. مامان لازم نیست روحیم عوض بشه. من خوبم. هنوزم میتونم خودم کارمو انجام بدم. به کسی دیگه این نیاز ندارم. این دلسوزی‌ها رو واسه من تمومش کنی. میمونه شغلم. از شغلم هم که منو اخراج کردن. ولی من ناراحت نیستم چون که یه کار دیگه میتونم پیدا کنم. بهشون نشون میدم که شاید پاهم فلج شده ولی مغزم نه. پسرم لااقل غذا تو میخوردی. گرسنه نیستم. من و مادر جون اصلا نمیخواستیم دلتو بشکنیم. ما میخواستیم تو مثل قبل با همون بشینی، بخندی، حرف بزنی. هدف ما اصلا این نبود که خدایی نکرده بهت این حسو بدیم که برات اتفاق بدی افتاده. معذرت میخوام. ببخشید. خب چی کار میکنی؟ چیزی شده؟ نگران به نظر میرسی. این رسیدو ببین ماهره. دیگه پولامون داره تموم میشه. پس انداز آرمان فقط خرج همین ماهمونو کفاف میده دخترم. 6 ماه شد ولی تو وضعیت پسرم آرمان هیچ تغییری ایجاد نشد. حالا چی میشه؟ نمیدونم چی کار باید بکنیم. فعلا که یه سری طلاها مونده ولی بعدش چی میشه؟ آخه تا کی میخواد اینجوری پیش بره؟ با این وضع نمیتونیم ادامه بدیم. اینجوری مجبور میشیم یکی یکی وسایلای خونمون رو بفروشیم. ماهره،
تو و مامان همش دارین کارامو انجام میدین و نمیذارین خودم کاری انجام بدم. این اشتباهه. شما دارین به عزت نفس من آسیب میزنین. این چه حرفی تو میزنی؟ من و مادر جون اگه برات کاری انجام میدیم نباید عزت نفست آسیب ببینه. ما خونوادتیم. آره راست میگین. شما خانواده منین. ولی اگه فردا از یه غریبه کمک بگیرم مجبور میشم التماسش کنم. خدا نکنه. چرا همچین فکری میکنی؟ خدا نکنه اون روز بیاد که تو جلوی کسی سرخم کنی عزیزم. همه چی تموم شد ماهره. همه چی. من بچگیمو هنوز یادمه. خیلی سختی کشیدم. من خیلی خوب میدونم که این دنیای ظالم با یه آدم فقیر چطوری رفتار میکنه. نگران نباش، کارم پیدا میکنی. تو که تازه درخواست کارتو فرستادی. هیچ شرکتی نمیخواد به یه آدم ناتوان کار بده. اینو میدونستی؟ از بس درخواست فرستادم خسته شدم. حالا دارم فکر میکنم که از فردا یه کار دیگه انجام میدم. چی؟ هرچی. حتی اگه یه کار کوچیک. ولی دیگه نمیخوام اینجوری بمونم. آرمان، تو خیلی منفی فکر میکنی. از رو عصبانیت داری این تصمیمو میگیری. تو که حرفت خیلی برات مهم بود. من از گشنگیایی که تو دوران بچگیم کشیدم میترسم. نمیخوام دوباره به اون روزا برگردم. یه چیزی بگم، تو عصبانی نمیشی؟ بگو. میخوای من کار کنم؟ آره، من لیسانسمو گرفتم. بالاخره که یه کار پیدا میکنم. نکنه عقل تو از دست دادی؟ چرا؟ مگه چی گفتم؟ تو میخوای من محتاج تو باشم؟ نه آرمان، من اینجوری نگفتم. خیلی خوب میفهمم چی داریم میگیم. تو چی فکر میکنی ها؟ به این راحتی میتونی یه کاری پیدا کنی که همه هزینه‌های خونه رو بتونی پرداخت کنی؟ آره؟ آرمان، چرا اینطوری فکر میکنی؟ من فقط فکر میکردم یه کار پیدا کنم تا یه جوری بهم کمک کنی. مگه نه؟ من کی گفتم کمک کنم؟ ماهر، من میدونم تو میخوای چی کار کنی. میخوای به مردم نشون بدی که شوهرت فلجه و خونه نشین شده و زنش داره خرجی خونه رو میده. ماهر، من از این حرفت واقعا اذیت شدم. خیلی. آرمان، من اگه تو میخوای من دیگه باهات اینطوری صحبت نکنم، پس دیگه پیش من حرف از کار کردن نزن. کی بود در میزد مامان؟ مسئول اینترنت بود. حتما دنبال پول بوده. پولشو دادی؟ نه خیر، بهش گفتم چند روز بعد بیاد. مامان فقط 400 روپیه بود. پولشو میدادین؟ مهمتر از اون بقیه هزینه های خونه است. من برای اونا پول کنار گذاشتم. پولم یه جوری میاد. دارم تلاش میکنم تا کار پیدا کنم. 8 ماه شده آرمان جان. پسرم، من میدونم که این تقصیر تو نیست، اما بذار یکی دیگه به جای تو تلاش کنه. آها. پس تو اینجوری میخوای حرفتو به کرسی بشونی نه؟ من بهش گفتم این حرفو بزنه پسرم. این بیچاره که کاری نکرده و قصدش هم نداشته که کاری انجام بده. منم همینو دارم میگم. وقتی هیچ وقت کار نکرده پس الان چطور میتونه؟ چون شرایط داره سخت میشه و از تحمل خارج میشه.
صاحب مغازه، مسئول اینترنت، سبزی فروش، همشون طلبشون از ما میخوان. هر مغازه‌ای برم اول میگن بدهی تو با ما صاف کن پسرم. آرمان تو این محل فقط یه آبرو داشتیم که اونم آبرو داریم مامان، اونو من به دست آوردم. اگه خدا بخواد نمیذارم هیچ وقت اونو از دست بدی. بس کن آرمان، بس کن. من میدونم تو خیلی با استعدادی، ماهر شاید نتونه کار خوبی گیرش بیاد، ولی با حداقل پولم شرایط این خونه میشه که عوض بشه. فکر کن اگه یه روزی بیاد که واسه داروهات هم پول نداشته باشیم چه اتفاقی میفته هان؟ بالاخره یه روز میمیرم مامان. باشه درسته. اگه با کار کردنت شرایط این خونه عوض میشه و میخوای تلاشتو کنی، پس حتما تلاشتو بکن. من مانعت نمیشم. ای بابا، آرمان پسرم صبونتو نخوردی؟ سرد شده. امروز به جای تخم مرغ آبپز واسط املت درست کردم عزیز دلم. هر روز از یه غذای تکراری خسته میشی. بخور پسرم. ماهره کجاست؟ سر کار رفته. اینقدر زود کار پیدا کرد؟ کارو که 2 هفته پیش پیدا کرده بود و به منم گفته بود، ولی نمیخواست بدون رضایت تو بره سر کار. و شما اونو بدون رضایت من فرستادین. حالا دیگه وقت رضایت من و تو و اون گذشته پسرم. حالا اون به خاطر شرایط رفته، به خاطر اجبار رفته. آرمان خان، همه چیو خودم درست کردم و هیچ وقت دستمو پیش کسی دراز نکردم و حالا پیش زنم دست دراز کنم؟ چقدر طرز فکر اشتباهی داری. اون داره مسئولیتش رو به جا میاره. به خاطر عوض کردن شرایط بد این خونه از طرف خودش داره تلاش میکنه عزیزم. ولی مامان، من به کمک کسی نیاز ندارم و شما هم به من نیاز ندارین. اگه فکر میکنین براتون بار روی دوشم، پس یه باره منو زهر بدین و بکشین. آفرین پسرم. اینو داری به مادری میگی که وقتی تصادف کرده بودی پیش خدا دعا کرد که همه چی ما ازم بگیر ولی پسرمو بهم برگردون. اگه به جای تو یکی دیگه این حرفو میزد همین لحظه جونشو میگرفتم. تو باید قدر اون دختر رو بدونی. اون مثل این دخترای این دور زمونه نیست که
فقط به خاطر پول باهات ازدواج کرده باشه. اون اومده که عضو این خانواده بشه و داره مسئولیتشو به جا میاره که بزرگاش بهش یاد دادن. مثل این دختر پیدا نمیشه، باید قدرشو بدونی. این دختر برات هر کاری میکنه. خدافظ. این واسه توی. امروز اولین حقوقمو گرفتم. ببین. ببرش اونور. اما برای تو آوردم. من این صدقت رو نمیخوام. اگه با خبرشم 1 روپیه‌ش رو واسه من خرج کردی، از فردا 1 لقمه نون این خونه هم واسه من حرومه. آرمان بس کن دیگه. آره دیگه بس کردم. از فردا نه چیزی میخورم و نه چیزی مینوشم. همه چی واسم حرومه. چی کار داری میکنی؟ نکن آرمان. تو چی کار کردی؟ کار خوبی کردم. همونو میخواستین که دیگه توانایی کار کردنم نداشته باشم. بفرما همه مدارکم از بین بردم. اینا فقط 2 تیکه کاغذ بود که بهشون دل خوش کرده بودم. تا وقتی اینا پیشم باشه همش واسه کار درخواست میفرستم. حالا دیگه اون کارم نمیتونم بکنم. همه چی رو تموم کردم. بهش دست نمیزنی ها؟ خیلی ممنون از اینکه بهم این حس رو دادی که من دیگه لیاقت هیچ کاری رو ندارم. دیگه صورتتو بهم نشون نده و از اینجا برو. عزیزم
دخترم گریه نکن. مادر جون بذار گریه کنم. تو دختر شجاع من هستی. چرا گریه میکنی؟ امروز میتونم باهاتون حرف بزنم؟ حتما حرف بزن دخترم. بار سنگین دلتو سبک کن عزیزم. میدونین مادر جون، مامان و بابا هیچ وقت نذاشتن از خونه بیرون برم. اگه خیلی هم به چیزی نیاز داشتم همیشه بابام برام فراهم میکرد. واسه همین من هیچ وقت به رقابت کردن با مردا یا جلو حرکت کردن از اونا فکر نکردم. من همیشه به این فکر کردم که زن به مرد نیاز داره، حالا اون مرد یا به عنوان پدری یا برادری یا شوهر. درست میگی دخترم. مامان همیشه اول کاری بابا رو انجام میداد، بعد به من میرسید. من هیچ وقت روی بابام وای نستادم، حتی بهش فکرم نکردم. اولین بار از خونه بیرون میرم. بیرون رفتن از خونه تا شرکت رفتن برای من انقلاب بزرگیه. اینکه با چه شرایط سختی روبرو شدم فقط خودم میدونم. وقتی اونجا کار میکنم اینو میفهمم که این جامعه فقط به مردا حق آزادی داده و اونا هر کاری میتونن انجام بدن. این دنیا مال زنا نیست. ولی مادر جون من شکایتی کردم. همشون میفهمم ماهره. اما مادر جون آرمان چرا نمیفهمه؟ برای اون یه چیز خیلی کوچیکه، ولی برای من این فقط به دست آوردن پول هزینه خونه نیست، بلکه یه چالش خیلی بزرگ واسه زندگی. من تلاش کردم ولی یه قدردانی هم نکرد. اگه اون به جای این رفتار تشویقم میکرد من چقدر خوشحال میشدم. ما زن و شوهریم، اگه اون پول در بیاره یا من چه فرقی میکنه مادر جون؟ من میدونم دخترم. واسه دختری مثل تو انجام این کارا محال و غیر ممکن بود عزیز دلم. اما آرمان یه آدم سختگیریه. واسه هضم کردن این شرایط به زمان نیاز داره. ولی به هم اعتماد کن. وقتی اون اینو قبول کنه حتی بیشتر از خودت برات ارزش قائل میشه، من مطمئنم. خودتو ناراحت نکن عزیزم. گریه نکن دخترم. واسه سر کار رفتن چه نیازیه که اینقدر به خودت برسی؟ میبینم که داری لباسای خیلی خوشگلم تنت میکنی. ولی این لباسو که خودت برام خریده بودی. آره خریده بودم، ولی شاید یه تغییراتی دادی؟ نه، همونطور مثل قبلشه، همونجوری که برام خریده بودی. حالا که میگی قبول میکنم، ولی به نظرم این لباس اصلا بهت نمیاد، به هیچ وجه. باشه، پس تو بهم بگو چی بپوشم. ماهر اگه حرف من برات ارزش میداشت پس تو اون کارو نمیکردی که داری انجام میدی. آرمان، ما بارها در این مورد حرف زدیم. کارت مگه ساعت 9 شروع نمیشه؟ الان که ساعت 8. آره ولی راهش دوره، زمان میبره تا اونجا برسم. حتما هم تو شرکت به همه گفتی که شوهر من یه آدم فلجه ها؟ نه، چرا باید بگم؟ واسه دلسوزی که برات دلسوزی کنه. حتما اینم گفتی که تا حقوق تو گرفتی تمام کمال گذاشتی دست شوهرت. من صبونت رو حاضر کردم، برو صبونت رو بخور. حتما تو شرکت یکی ازت خوشش اومده مگه نه؟ چی گفتی؟ اینم ممکنه که تو از یکی خوشت اومده باشه؟ من فقط یه نفر رو دوست دارم آرمان، اونم که توی. اگه عاشق یکی باشی اون اصلا اذیت نمی‌کنی ماهره. با هر کارت بهش این حسو نمیدی که اون دیگه توانایی انجام هیچ کاری نداره. حالا هم خودتو به اون را نزن. واسه هر کسی که اینقدر به خودت میرسی و به خاطر اون به شرکت میری، پس چرا باهاش ازدواج نمی‌کنی؟ برای چی اصلا اینجا موندی ها؟ آرمان
نمیدونم تو چت شده. واقعا از این حرفات متعجب شدم. حالا که کار میکنم به رفتارم هم شک میکنی؟ شک نمی‌کنم، بلکه مطمئنم که داری بهم خیانت میکنی. کافی آرمان. یه زن بیشتر از همه احترام براش مهمه و وقتی بقیه از حدشون بگذرن پس اون تصمیمشو میگیره. منم امروز تصمیممو گرفتم. نمیدونم ماهره کجا مونده. هنوز نیومده خونه. ببینم تو باهاش حرف زدی؟ آرمان چی شده؟ تو که باهاش دعوا نکردی. من اونو آزادش کردم. چه مزخرفی داری میگی؟ دارم راست میگم مامان. بهش گفتم از اینجا بره. اگه در حق اون دختر زیاده روی کنی به حسابت میرسم. بگو ببینم چی بهش گفتی؟ با تو هم بگو ببینم بهش چی گفتی؟ ولش کنیم مامان، فقط بذاریم بره. مگه چیه؟ واسه دیدن این روزا اونو عروس این خونه کرده بودیم؟ واسه کار کردن که نیاوردیمش. هنوز دستش هنوز نرفته بود مامان. اون تو بیمارستان کنارم نشسته بود واسه زنده شدنم دعا میکرد. الانم داره کار میکنه، سر کار میره، شب و روز مثل خدمتکار کار میکنه. من اونو میخواستم ملکه خونم باشه، نه اینکه خدمتکار. مامان تو که میدونی حقوقش چندرغاز بود، اونم واسه اون همه کار. تو که نمیدونی من چه حالی دارم مامان. میدونی این دنیا چقدر ظالمه؟ اون نمیتونه تحمل کنه. من این فکر رو نکرده بودم. فکر کرده بودم به همه خواسته هاش میرسونمش. فکر میکردم همه چی رو فراهم میکنم. چی فکر میکردم و چی شد؟ تو بهش چی گفتی آرمان؟ همونی که باید بهش میگفتم و فکرشو کردم. اون هنوز جوونه، یه عمر زندگی پیش روشه. تا کی بخواد پای من بسوزه؟ یه شوهر ناتوان و فلج. واسه همین بره و یه آدم خوبو پیدا کنه و باهاش ازدواج کنه. من اونو آزادش کردم. گفتم طلاقت میدم. تو چطور تونستی اینقدر راحت بهش بگی که طلاقت میدم؟ اینقدر برات آسونه؟ چقدر طلاق دادن برای تو راحت پسر؟ تو اصلا میدونی این کلمه طلاقو که داری اینقدر راحت میگی چقدر میتونه اونو اذیتش کنه؟ اون دختر برای تو هر کاری کرد که حتی تصورش هم نمیکرد، ولی تو پاداش فداکاریای اونو داری اینجوری میدی. تو چقدر بیرحمی پسرم. منم نمیخوام فداکاری کنه مامان. من زندگیمو دوباره میخوام. من پاهامو دوباره میخوام. میدونی مهمترین چیز برای به دست آوردن یه معجزه چیه پسرم؟ اعتماد و ایمان داشتن عزیزم. اونی که ایمانش رو از دست بده راهش رو تو زندگی گم میکنه. اینطوری زندگیت بی هدف میشه. تو دل یه دختری رو شکوندی که با وجود دونستن همه چی بازم داره تلاش میکنه. شرکت، کارای خونه،
لباسات، غذا خوردنت، برای تو هر کاری میکنه و تو به جای تشکر کردن تصمیم داری که اونو طلاقش بدی؟ من اشتباه کردم پسرم. من به ماهره گفته بودم که پسرم خودداره، اما تو خوددار نیستی بلکه خودخواهی پسرم. و آدمای خودخواه همیشه شکست میخورن، همونطور که تو شکست خوردی. خدا رو شکر که اون از اینجا رفت، تو لیاقت نداری. ماهره؟ داروهاشو آوردم. مواد غذایی تو آشپزخونه است. میوه هم آوردم، الان آب میوه درست میکنم. مادر جون، اینم یه مقدار پوله. دخترم، به این چه نیازیه؟ ماهره، معذرت میخوام. مادر جون، میخواستم بگم امشب میرم خونه مامانم اینا، خیلی دلتنگشونم. عذر میخوام ماهره. من عذرخواهی نمیخوام آرمان، فقط خوشحالی میخوام، زندگی آروم میخوام. ولی زندگی ما مشکلات زیادی داره، مگه نه؟ و مشکلات یه بخشی از این زندگیه. وقتی نباشه پس این زندگی دیگه زندگی نیست. همیشه به خودت فکر کردی، هیچ وقت فکر نکردی من چی میخوام یا چی نمیخوام. من میخواستم کنارت باشم، این تصمیم منه. ولی من دیگه خوب نمیشم. زندگی تو با من نابود میشه. برای خوب کردن تو دوباره برگشتم. بذار من تلاشمو بکنم. شرایط عوض میشه، ولی برای عوض شدنش به زمان نیاز داره. ما با هم شرایطو عوض میکنیم. من بدون تو به کسی دیگه ای فکرم نمیتونم بکنم. معذرت میخوام ماهره، لطفا منو ببخش. من یادم گناهکارم. التماس میکنم منو ببخشی. من این التماس تو نمیخوام، عشق میخوام. به هم قول بده که کنار من با مشکلات میجنگی. من کنار تو هم. من مال تو هم. و منم مال تو هم.